هیچ کس فکرشو نمی کرد که بزرگترین امپراتوری تاریخ مثل یه شمع خاموش شه. رومی ها فکر می کردن برای همیشه قدرت دست خودشونه، ولی یه صبح بیدار شدن و دیدن دیگه هیچی سر جاش نیست. تصور کن شهرهایی با خیابونهای سنگ فرش، ستونهای عظیم و سربازانی که با افتخار در حال گشتند. امپراتوری روم گسترده از بریتانیا تا مصر، از اسپانیا تا خاورمیانه، با اقتصادی قوی و فرهنگی پیشرفته. مغزها در آکادمی‌ها آموزش می‌دیدند. قوانین نوشته شده بود. درآمد مالیاتی بالا بود. همه چیز داشت به نظر بی‌نقص می‌رسید. ولی همین نظم بزرگ به آرامی در حال فرسایش بود. این فقط اوج داستانه. ما داریم میریم سراغ چرا و کی همه چیز شکست. اولین نشونه‌های هشدار اواسط قرن 4 میلادی ظاهر شد. فشار مالی ناشی از جنگ‌ها با اقوام مختلف خزانه امپراتوری را خالی کرد. سربازها حقوقشون را مرتب دریافت نمی‌کردند و رومی‌ها کم کم اعتمادشون را به حکومت از دست دادند. فساد اداری و سیاسی اوج گرفت. مقامات زیادی حقوق می‌گرفتند اما کاری برای مردم نمی‌کردند. جنگ داخلی، شورش‌ها و تقلب در انتخابات امپراتوری باعث شد لیدرها بیشتر نگران پستشون باشند تا اداره کشور و مردم خسته، فرسوده، آماده برای هر تغییری. سال 474 میلادی آخرین لحظه بزرگ. یک ژنرال بربر به نام اودواکر آخرین امپراتوری روم غربی رومولوس آگوستولوس را برکنار کرد. او درخت شکوهمند کسب و قدرت را از وسط قطع کرد. کاری که سالها در حال رخ دادن بود با یک حرکت ساده انجام شد. امپراتوری که 1000 سال دوام آورده بود در عرض چند سال و با یک اداره ناقص و ارتشی ناراضی به پایان رسید. مردم صبح بیدار شدند، بانک‌ها بسته بود. تصمیمی برای پرداخت مالیات نبود و امپراتور حضور نداشت. انگار هیچ کسی نفهمید چی شد، فقط دیدند دنیا تغییر کرده. اما تاریخ فقط یک بار تکرار نشد. 1000 سال بعد نسخه شرقی این قدرت یعنی امپراتوری بیزانس در قسطنطنیه قرار داشت. شهری با دیوارهایی که هیچ نیرویی تا آن زمان نتوانسته بود نفوذ کنه. تا اینکه سال 1453 میلادی با توپ‌های جدید عثمانی ناگهان این دیوارها شکسته و شهر سقوط کرد. مردم قسطنطنیه لحظه‌ای نپذیرفتند، اما وقتی دیدن توپ‌ها دارن ادامه کار میدن، امیدشون از دست رفت. دوباره داستان قدیمی، اما با ابزار مدرن‌تر و سرعت بیشتر. درون مایه سقوط، فساد و بی‌ثباتی. راز اصلی سقوط‌ها فقط جنگ‌های خارجی نیست. خطری که از درون آغاز میشه خیلی عمیق‌تره. فساد سیاسی افراطی، بی‌اعتمادی عمومی و شکاف عمیق بین حکومت و مردم پایه فروپاشیه. وقتی مقامات منافع شخصیشون رو مقدم میدونن، وقتی بودجه به خرید قدرت صرف میشه نه توسعه، وقتی مردم احساس میکنن هیچ کس پاسخگو نیست، اون وقت دیگه هیچ جنگی لازم نیست. تحمل نظام به پایان میرسه. این نقطه‌ای که هر حادثه یا بحران کوچکی مثل بیماری، زمستان سرد یا شورش داخلی میتونه به سقوط نهایی منجر بشه. روایت دوره عصر برنز. برگردیم خیلی عقب‌تر به تمدن‌های عصر برنز حوالی 1177 قبل از میلاد. این بار نه یک امپراتوری بلکه چند تمدن بزرگ، مصر، هیتی‌ها، میسنی‌ها تقریباً همزمان نابود شدند. علت: ترکیبی از قحطی شدید، زلزله، حملات ناگهانی مردمان دریایی و فروپاشی شبکه‌های تجاری بین‌المللی. حتی در بهترین حالت هر یک شاید میتونستن ادامه بدن، ولی وقتی همه دردها با هم جمع شد، یک اثر دومینویی ایجاد شد که هیچ کسی نتونست جلویش رو بگیره. الگوی تکرار شونده تاریخ. اینجا چند نشونه وجود داره که وقتی با هم ترکیب میشن، پیام خطر خیلی واضح میشه. ضعف سیاسی و فساد، وقتی رهبران به نفع شخصی عمل میکنن. پایان اعتماد عمومی، وقتی مردم دیگه کاری نمیتونن بکنن. سقوط اقتصادی، خزانه خالی، نابودی مشاغل، قطع خدمات. حوادث غیرمنتظره محیطی یا بهداشتی،
قحطی، بیماری، زلزله یا جنگ کوچیک. وقتی همه این عوامل کنار هم قرار میگیرن، یک امپراتوری میتونه به سرعت سقوط کنه بدون نیاز به بمب یا بمب افکن. گاهی فقط یک اشتباه کوچک یا یک اتفاق ساده کافی است تا همه چی شروع به فروپاشی کنه. اگه تا اینجای ویدیو واسط جذاب بوده، حتما یه لایک کن تا بدونم بیشتر از این نوع محتوا میخوای. پس اگر امپراتوری که فکر میکردی بی‌نقصه میتونه به این زودی نابود شه، میخواد به خودمون و تمدن امروزمون یه زنگ هشدار باشه، فساد، بی‌اعتمادی، بحران مالی و حوادث کوچک میتونن همه چیز رو عوض کنن. البته این پایان داستان نیست. ما همیشه میتونیم با درس گرفتن از تاریخ مسیرمون رو اصلاح کنیم. امپراتوری ها خودشونو نابود میکنند، نه دنیا اونا رو. و این درس هنوز برای ما زنده است. اگه دوست داری بدونی کدوم کشورها یا تمدن‌ها ممکنه مسیر مشابهی رو طی کنند یا کدوم ابرقدرت‌ها در آینده ممکنه سقوط کنند، حتما کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو فعال کن. همچنین خوشحال میشم نظرتو کامنت کنی. به نظر تو چه عامل مهمتری میتونه باعث سقوط تمدن بشه؟ ممنون که تا آخر همراه بودی. تا ویدیوی بعدی همیشه کنجکاو بمون.